یکی از اون سنسورهای مهمی که توی خودروها وجود داره سنسور اکسیژنه که خب طبیعتاً این سنسور هم مثل سایر قطعات خودرو در مرور زمان دچار مشکل میشه و تو این صورت عملکرد موتور خودرو با مشکل مواجه میشه. من قراره تمام مسائل مربوط به سنسورهای اکسیژن از جمله دلایل و علائم خرابیش، تعداد سنسورهایی که توی خودروها وجود دارن، حذف سنسور اکسیژن، روش رفع مشکل و یک سری نکات که من توی این ویدیو قراره بهش اشاره کنم. پس حتما تا آخر ویدیو همراه من باشید. من یه توضیح مختصر رو در رابطه با سنسور اکسیژن و وظیفش بدم، بعد بریم سراغ علائم و نشانه هاش. ببینید این سنسور اکسیژن که خب توی مسیر خروجی اگزوز قرار میگیره، وظیفش اندازه‌گیری میزان اکسیژن در گازهای خروجیه. خب این سنسور هم از بخش‌های مختلفی تشکیل شده که حالا نمیخوام زیاد وارد جزئیات بشم. سنسور اکسیژن بعد این مدت که توی مسیر اگزوز و گرم میشه، اطلاعات لحظه‌ای مربوط به سطح اکسیژن رو به صورت حالا ولتاژهای متغیر به ECU میفرسته و ECU با توجه به این در واقع متغیرها میاد تصمیم میگیره که چه مقدار سوخت رو از طریق اندیکاتورها به محفظه احتراق تزریق کنه با توجه به اطلاعات ارسالی از این سنسور اکسیژن. اما مشکل وقتی شروع میشه که این سنسور اکسیژن خراب میشه و اطلاعات اشتباهی رو به سمت ECU میفرسته که همین عامل باعث میشه که عملکرد صحیح موتور هم با مشکل روبرو بشه و حالا یک سری علائم و نشانه هایی رو ما مشاهده میکنیم که حالا بهش اشاره خواهم کرد. اما در مورد انواع سنسورهای اکسیژن و تعدادشون توی خودروها، ببینید سنسورهای اکسیژن در دو نوع حالا که سنسورهای اکسیژن تکسیم و بدون گرم کن هستن. اینا بیشتر توی خودروهای قدیمی تر استفاده میشن که حالا توی خودروهای داخلی هم بیشتر از این نوع سنسورها دیده میشه که اینا برای شروع کار باید ماشین حدود چند دقیقه کار کنه تا بتونن اون ولتاژ رو تولید کنن. اما سنسورهای جدیدتر از نوع سنسور اکسیژن 4 سیم و گرمکندار هستن که اینا توی مدار خودشون سیستم گرمکن دارن و اینا در عرض 30 تا 60 ثانیه به دمای عملیاتی میرسن که حالا این مزیتی که اینا دارن اینه که باعث میشه احتراق توی موتور زودتر به دمای در واقع بهینه برسه و باعث میشه در هوای سرد اینا آلایندگی کمتری رو تولید کنن و زودتر به دمای عملیاتی برسن. اما در مورد تعداد سنسورهای اکسیژن، ببینید اکثر خودروها دارای 2 تا سنسور اکسیژن هستن که اینا سنسور اول معمولا قبل کاتالیست نصبه و سنسور دوم هم بعد کاتالیستی که خب اینا با توجه به وظایفی که انجام میدن محل قرارگیریشون هم متفاوته. ولی خب توی یه سری خودروهای قدیمی‌تر هم یه در واقع سنسور وجود داره که اینا قبل کاتالیست قرار دارن و تو خودروهایی هم که دارای پیشرانه V6 و V8 هستن با سیستم اگزوز دوگانه دارای 4 تا سنسورن. پس تعداد سنسورها با توجه به نوع خودرو هم متفاوته. در مورد دلایل خرابی سنسور اکسیژن، ببینید چون اینا دائما در معرض حالا دود خروجی اگزوز قرار دارن، این قسمت که حالا داخل اگزوز هست در دراز مدت تجمع آلودگی ها و کثیفی ها و کربن هایی که حالا به اینا میچسبه باعث میشه که عملکرد این سنسورها با اختلال روبرو بشه و حالا توی ماشینایی هم که روغن سوزی دارن، حالا به دلیل ورود مایع خنک کننده به محفظه‌ای که حالا اینجا قرار داره و اون فسفر ناشی از سوختن روغن باعث میشه که اینا در دراز مدت دچار خرابی و مشکل بشن و عملکردشون با اختلال روبرو بشه. و در مورد عمر سنسورهای اکسیژن، ببینید سنسورهایی که از نوع تکسیم هستن اینا بین 50 تا 80,000 کیلومتر کار میکنن و باید تعویض بشن بعد این مدت. ولی سنسورهایی که از نوع 4 سیمه و دارای گرم کن هستن و توی خودروهای جدیدتر نصبن این اکثرا تا 160,000 کیلومتر رو میتونن بدون مشکل کار کنن. ولی خب در بعضی مواقع هم ممکنه حالا به دلایل اون مشکلاتی که گفتم از جمله روغن سوزی و یک سری دلایل دیگه ممکنه حتی زودتر از این مقدار هم این سنسورها دچار خرابی و مشکل بشن. پس ما باید به این موارد هم توجه کنیم. اما در مورد علائم و نشانه های خرابی سنسور اکسیژن، ببینید اولین نشانه که معمولا بعد خرابی سنسور اکسیژن در واقع بروز پیدا میکنه روشن شدن چراغ ترک موتوره که خب طبیعتا از این طریق
هشدار میده که احتمالاً یا سنسور اکسیژن یا قسمت هایی که حالا مربوط به ECU و حالا این سنسور هستن دچار مشکل شدن و این چراغ روشن شده. مورد بعدی افزایش مصرف سوخته. ببینید خب طبیعتاً وقتی که این سنسور خراب میشه اطلاعات اشتباه به سمت ECU ارسال میشه. ECU هم با توجه به این اطلاعات غلط میاد عمل میکنه و سوخت بیشتری رو در واقع تزریق میکنه به محفظه احتراق. همین عامل باعث میشه افزایش مصرف سوخت رو ما ببینیم. مورد سوم هم تأخیر در شتاب گیری و تأخیر در گاز خوردنه. ببینید وقتی شما پدال گاز رو فشار میدید متوجه میشید که ماشینتون حالا دیرتر داره شتاب میگیره و با تأخیر گاز میخوره که این هم میتونه یکی از اون علائم خرابی سنسور اکسیژن محسوب بشه. مورد چهارم لرزش موتور و ریپ زدنه. ببینید این هم نتیجه احتراق ناقصه که خب ترکیب سوخت و هوا به هم میخوره و تو این حالت موتور خودرو دچار لرزش میشه و حالت ریپ زدن رو هم شما مشاهده میکنید که اینم علائم خرابی سنسور اکسیژنه. مورد بعدی هم خارج شدن دود سیاه از اگزوز به همراه بوی بد. خب به دلیل احتراق ناقص توی محفظه احتراق خب افزایش آلاینده ها رو ما شاهد هستیم و دود سیاه رنگی رو ما از اگزوز میبینیم و علاوه بر این که حالا دی اکسید کربن از اگزوز خارج میشه، دی اکسید گوگرد هم در واقع اضافه میشه که همین عامل باعث بوی بد اگزوزه. یه مورد دیگه هم که خیلی هم مهمه بالا بودن دور موتور در حالت درزاست. خب وقتی که ماشین در حالت عادی و در حالت درزا کار میکنه دور موتور باید در محدوده 1000 RPM باشه. خب وقتی سنسور اکسیژن خراب شده باشه ECU در تشخیص موقعیت قرارگیری ماشین دچار اشتباه میشه، یعنی ECU به اشتباه فکر میکنه که ماشین داره حرکت میکنه و دور موتور رو بالا میبره که این هم میتونه یکی از اون علائم خرابی سنسور اکسیژن محسوب بشه. در برخی موارد هم یه سری دوستان میان سنسور دوم اکسیژن که بعد کاتالیست رو در واقع غیر فعال یا حذف میکنن از طریق روش ریمپ کردن که خب این میتونه یه سری مزایا داشته باشه. از جمله مزایاش میشه به عملکرد بهتر موتور، افزایش شتاب و هزینه تعمیر و نگهداری ماشین یکم کمتر میشه و حالا یه سری مزایای دیگه. اما در مقابل هم حذف سنسور دوم اکسیژن میتونه یک سری معایب داشته باشه، از جمله افزایش میزان آلاینده ها، رد شدن توی معاینه فنی که حالا توی بعضی از کشورها قوانین سختگیرانه تری دارن که حتی شما رو جریمه هم میکنن به خاطر حذف این سنسور اکسیژن. و مهمترین عیب حذف سنسور اکسیژن هم افزایش مصرف سوخته و حالا یه سری معایب دیگه. اما در مورد روش تشخیص و رفع مشکل سنسور اکسیژن، ببینید بهترین روش تشخیص استفاده از دستگاه دیاگ که حالا از طریق کدهای مربوطه میشه مشکل رو تشخیص داد و در مواردی هم استفاده از مولتیمتر هم میتونه برای تشخیص خرابی سنسور کارساز باشه. در مورد روش‌های رفع مشکل و حالا تعویضش، ببینید در مواردی که حالا خرابی سنسور جدی نباشه میشه از طریق شستشوی این در واقع مشکل رو حل کرد که حالا روش‌های شستشو هم متفاوته. یکی از این روش‌های شستشو اینه که ما بیایم از طریق تمیز کننده هایی که حالا در بازار موجوده بخریم و بریزیم داخل باک بنزین که از این طریق میشه سنسور اکسیژن رو مقداری در واقع تمیز کرد. ولی خب یه روش دیگه هم که هست اینه که ما خود سنسور اکسیژن رو باز کنیم و بیایم از طریق حالا یه سری اسپری هایی که توی بازار موجوده و یا از طریق بنزین بیایم این سنسور رو که حالا دوده ها و کربن هایی که روش چسبیده رو پاک کنیم که این هم میتونه در برخی موارد مشکل رو رفع کنه. ولی خب اگه مشکل با استفاده از این روش ها هم حل نشه حتما باید سنسور اکسیژن تعویض بشه. ممنون از توجهتون. فعلا تا بعد.